اعوذ بالله من الشیطان اللعین الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. حکمت نمبر 405. واقعا یک عجیب حکمت است و یک داستان را بیان کرد امام علی علیه السلام درباره مغیره ابن شعبه که قد عمار یاسر ای بنده خدا و ای ملعون گپ می زده که عمار یاسر واقعا شنیدین که از اصحاب خاصی امام علی علیه السلام بود. وقتی نادر گفتگو مونه مولا علی علیه السلام گواهی زی عمار یاسر را و مغیره ابن شعبه را که میشنوه. امام چی میفرماید که وقال علیه السلام لعمار ابن یاسر وقد سمعه یراجع المغیره بن شعبه كلاما دعه يا عمار فإنه لم يأخذ من الدين إلا ما قاربه من الدنيا وعلى عمد لبس على نفسه ليجعل الشبهات عاذرا لسقطاته. مگه عمار وقتی که کدازی گپ میزنه امام علی علیه السلام میگه لکو عماری مغیره را ای واقعا دین را مقص گرفته که ای امو دین نزدیک کنه به دنیا. واقعا این معنی چیه که بعضی اوقات مردم دین را میگیره برای که دنیا را که نزدیک شونه مفادات که حاصل کنه. معنی دی زمان عمران خان که درو امر بالمعروف و نهی المنکر مبرش قیام کردی یا ازول به نواز شریف و مریم نواز اونا که مبرای مهنگایی و برای از اینکه مردم به خدمت چکنی مو قیام کردی. یعنی چی علما رو بگر هر کس بگر دین را برای زی میگره اما قسم میگره که یار تا دنیا مر بیرسندنه. الیکشن که نزدیک میشه یک فردی که میخوای بال چونه برای الیکشن و میخوای مردم را بازی بیده اون عجیب که است گبا میزنه پروژکت های خود که اگر قبلا بال شده بدال دوباره بال میشه عجیب دروغا مگه پروژکت های خود مگه. لذا امام ازو بعد که است مگه که این دین را گرفته برای اینکه قربه من الدنیا وعلى عمد لبس على نفسه ليجعل الشبهات عاذرا لسقطاته. مگه این جانبوج که خود در اشتباه که است در غلطی انداخته در شبهه که است انداخته تا این شبهه سبب شونه و برایش یک بهانه جور شونه که برای او لغزش های شی برای او کارهای غلط شی. انسان دیده بعض اوقات زنی من که منی سوشل میدیا انسان مینگرنه که ایگو کس درباره دین ایگو اظهار نظر مونه درباره اسلام ایگو اظهار نظر مونه درباره روایات ایگو اظهار نظر مونه یعنی غلط اظهار نظر مونه درباره ایگو موضوع دیگو ټاپیک شي ایگو بینوان یک شبهه مولا مگه مغیره این شبهه را بهانه جور کرده برای لغزش های خو برای امزو گناه های خو برای امزو غیر مستقیم بودوی خو. واقعا نمیتره من سوشال میدیا گفتم اون بعضی را میتره انسان که شبهه را که وارد مونه او معلوم میشه که او شبهه را می اتیستا می سیکولر افراد که استرالیا و لب رفتن اینها او شبهه را به عنوان زی میره جوان ها پیش مونه یا بعض اوقات زیر کامنت زیر پست مو کامنت مونه تا هم لغزش هایشی که است اونها رو بریش بهانه قرار بدن. ما ده حقم ملا صاحب تو غلط است، دین تو غلط است، اسلام تو غلط است، 14 سال پیش که حضرت محمد دین آورده او غلط است. بعض اوقات انسان د شبهه کی مبتلا میشه حقیقتا د شبهه مبتلا میشه و انسان رو گمراه مونه. بعض اوقات بعضیا خود د شبهه میندازه و از خاطر اینکه یک حصاری باشه برای اینکه ما کارهای غلط مسیحه توجیه مونه بهانه قرار میده این شبهه را. پروردگار عالم مر توفیق بده زانی من که مو مغیره ولی نشنی مو عمار یاسر ولی شونی که امام علی علیه السلام کدازی افراد ها گپ نزن. بعض اوقات ما خود مدمنی سوشال میدیا موضوعات که میدم میگم که بعضیا ما چی رنگ بحث مباحثه مونه کج بحثی مونه. خداوند متعال مورد راه نیک هدایت کنه. البته راه نیک هدایت کنه ما خود من باید بخوایم که در راه نیک ما الا ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى ابصارهم هسته. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.